امشب در 24 خبر فوری تظاهرات بی سابقه در کرج، اصفهان، تهران و ده‌ها شهر دیگه. حضور هزاران معترض در مراسم 47م کشته شدگان در سراسر ایران. اعتراض گسترده دانشجویان در چندین دانشگاه. بیش از 100 استاد دانشکده‌های فنی دانشگاه تهران به برخوردهای وحشیانه علیه دانشجویان اعتراض کردند. ادامه اعتراضات دانش آموزی با وجود فضای امنیتی. دانش آموزان بعد از اتمام کلاس‌ها در خیابان‌ها شعار دادند. و تحریم یک شبکه قاچاق نفت از سوی وزارت خزانه‌داری آمریکا. ایالات متحده میگه اعضای این شبکه برای نیروی قدس و حزب الله لبنان درآمدزایی می‌کردند. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام و وقت بخیر. هزاران نفر در کرج، فولادشهر و ده‌ها شهر دیگر ایران در یکی از گسترده ترین تظاهرات از زمان شروع اعتراضات سراسری به خیابون‌ها آمدند. وضعیت در چند شهر به شدت متشنجه. در کرج شماری از معترضان با نیروهای امنیتی درگیر شدند. هلیکوپترهای امداد به محل اعزام شدند و تصاویر شاهدان عینی نشون میده یکی از هلیکوپترها به سمت معترضان پرتاب شلیک کرده. همزمان آلمان از شهروندانش خواسته فوراً از ایران خارج بشن. دلار به بالای 35,000 تومان رسیده و وضعیت در پایتخت هم به شدت ناآرامه. میکشم هر آنکه خواهرم کن. به سمت شهر، فولادشهر، اصفهان، مهسا موگویی، 12 آبان. پایین داره تیر مستقیم میزنه، تیر مستقیم داره میزنه، داره تیر مستقیم میزنه، زد داره تیر مستقیم میزنه. آره دیدمش. آبان اتوبان به سمت بهشت سکینه، مردم خیابون رو بستن، ورودی‌های بهشت سکینه رو بستن، نمیذارن مردم را داخل بهشت سکینه تیراندازی کردن و گاز اشک‌آور زدن. مردم تیکه تیکه تو اتوبان خیابونا رو بستن و دارن شعار میدن مرگ بر دیکتاتور، مرگ بر خامنه‌ای. دارم فرار میکنن مردم رو نگاه. او اشک‌آور زدن. علم حدیث نجفی ایستایی هرز تویی، ایستایی هرز تویی.
فضای شهرهای رشت، فسا، خرمدشت، اصفهان، قزوین، کرمانشاه، بندر انزلی، آمل، چالوس و تبریز هم به شدت ملتهبه. یک فسا هشتمین شب قیام آزادی خانه مردم ایران. خرمدشت کرج، ببین چه افتضاحیه، ماشاءالله به این مرد. اوه درگیریه بچه‌ها، تیراندازیه، نگاه کن نگاه کن. اوه اوه اوه، اینم مامورای یگان ویژه. وای وای، یا ابوالفضل یا ابوالفضل یا ابوالفضل، نگاه کن نگاه کن چه افتضاحیه تو خرمدشت. ویدیوهای رسیده به ایران اینترنشنال حاکی از اونه که شب پنجشنبه شماری از محله‌های تهران مثل صادقیه، بولوار فردوس، تهران پارس، نازی‌آباد و هفت حوض هم محل حضور مردم معترض بود. امروز تاریخ 12 آبان، نازی‌آباد، تهران. نازی‌آباد 12 آبان. آبان، فلک سوم، تهران پارس. آبان، فلک سوم، تهران پارس.
باز هم ویدیوهای ارسالی دیگه به ایران اینترنشنال نشون میده که پدر و مادر نوید افکاری هم در مراسم 40 جواد حیدری در قزوین شرکت کردند و معترضان در استقبال از اونها نام نوید رو صدا می‌زدن. همکارم شاهد علوی اینجا در استودیو به ما پیوسته. قبل از اینکه برنامه شروع بشه داشتیم با هم حرف می‌زدیم. واقعا به نظر میاد که امشب وارد مرحله جدیدی شده. بله، عملاً اگر بخوایم یه توصیف دقیق و کوتاه بدیم بتونیم بگیم که خیزش انقلابی مردم ایران با 40 مهسا به لحاظ تعداد جمعیت وارد یک مرحله شد. امروز در واقع در مراسمی که در کرج بود، در قزوین بود، در تهران، در شهرهای مختلف، میزان مقاومت مردم و گستردگی این مقاومت در حوزه‌های مختلف عملاً به یک معنای دقیقش خیزش انقلابی رو وارد یک مرحله دیگه کرد. در واقع یک گام بزرگ برداشت از اون گام‌هایی که در این 50 روزه عملاً هیچ گامیش قابل برگشت به قبل از اون نیست. عملاً با شدت خشونت جمهوری اسلامی در حد پرتاب، حالا به قول ما پرتابی یا تیراندازی از هلیکوپتر، عملاً به جاهایی رسید که در تهران مأمورین انتظامی به لباس شخصی شلیک کردن، شبیه تجربه‌ای که در سنندج بوده. ما هنوز جزئیاتش رو البته منتشر نکردیم که از خودشون کشتن. در واقع اینجا هم رخ داده و در جاهای هم خبرایی هست از این که در تیراندازی‌هایی که صورت گرفته در نهایت مردم تونستن سلاح از دست مأموران بگیرن، عملاً اونها رو از کار بندازن. اینو قبلا ندیده بودیم. ما قبلا میگفتیم باتوم گرفتن، اینا به اصطلاح من تنبیه کردن. این بار شدت خشونت بسیار بالا بوده، اما در واقع گستردگی مقاومت واقعا اعجاب انگیزه. تصاویرش رو دیدیم. من اگه بخوام خیلی کوتاه اشاره کنم فقط به اسما، چون اسما رو داشتیم، از اصفهان، فولادشهر، کمالشهر، بهشت سکینه، حصارک، آمل، رشت، فسا، اصفهان، خرمدشت، تبریز، سنندج، بوکان، انزلی، قزوین، آبیه، کرمانشاه، کامیاران، بانه، یزد، لاهیجان، تاکستان، خیلی زیاده. و البته تهران که ما برخی محلاتش رو گفتیم. میخوام یک محله رو بگم قبل از اینکه بحثمون ادامه بدیم. اکباتان رو ما میدونیم که مأمورین مثل چیتگر روش تمرکز کرده بودن و بعد در یک محلی دیدن حریفش نمیشن، حریف مردمش نمیشن، رفته بودن در واقع در بسیار از بلوک‌های اکباتان، خب چندین بلوک اونجا، عملاً در و پنجره و وسایل مردم رو شکستن، ایجاد وحشت بکنن، تیراندازی به شیشه‌ها رو شکستن. چه اتفاقی افتاد؟ امروز غروب اونجا جمعیت زیاد جمع شده بودن، دیگه مثلا مأمور جرئت نکرد سر شب نزدیک بشه. خب این همون بحثی که قبلا گفتیم. ما در سال، اینو می‌خوام اشاره بکنم، مهمه به نظرم، سال 98 سال 96 ما جان باخته زیاد داشتیم، گستردگی اعتراضات به لحاظ جغرافیایی بسیار زیاد بود، به خصوص 98. چه اتفاقی میافتاد؟ حکومت میتونست خانواده‌ها رو در حدی بترسونه که غیر از اون شاید بگیم 10 خانواده خیلی زیاده، شاید 20 خانواده 30 خانواده که صحبت کردن، بقیه به خاطر جان فرزندان دیگرشون سکوت کردن. برای همین ما 40 نداشتیم، 7 پویا بختیاری بود، مواردی مثل ایشون بودن، اما خیلی محدود بود. این بار چه؟ این بار همون لحظه که کسی زخمی میشه اسمش میاد، زندانی میشه اسمش میاد، جان میبازه، جانش از دست میده اسمش میاد، 40مش 7مش خودش به یک مرحله، در واقع به یک در واقع گام دیگر از انقلاب دامن میزنه. به این ترتیب این بار به طور کلی به نظر میرسه جمهوری اسلامی قافیه رو باخته، قافیه رو به جمعیتی باخته که دیگه کشتن و شکنجه و نمایش فیلم خشونت اون رو نمیترسونه و برخیشون در مقام دفاع مشروع عملاً با شدت با مأمورین برخورد میکنن. تصاویر ازش منتشر شده بود. در 6 هفته گذشته میگفتیم که تظاهرات سراسری هست، گسترده است، اما پراکنده است. به نظر میاد که از امشب، یعنی در واقع شب پنجشنبه، این پراکنده ها، این اجتماعات متفاوت در نقاط مختلف به هم رسیدن و الان یک جمعیت قابل ملاحظه‌ای می‌بینیم، مخصوصا در جایی مثل اصفهان، مثل کرج و الان تصاویری که آرام آرام داره میاد در تهران. بله، نکته اینه که اون در واقع هنوز هم اون خصلت پراکندگی محل محور رو داره، اما نکته این هست که این بار اگر مثلا ما می‌دیدیم مثلا در سعادآباد 30 نفر جمع میشن، در سیدخندان 100 نفر جمع میشن، سنندج در حاجی آباد و آبیده رو نمیدونم 25 و فلان محله کمربندی 20 نفر 30 نفر 40 نفرن، این بار اون جمعیت‌ها باز هم هستن اما 20 نفر نیستن، 300 نفرن، 400 نفرن. این چیزیه که ما حتی در جای مثل بوکان داشتیم، مثل بانه داشتیم. بوکان شهر خیلی کوچیکیه، یعنی مهم نیست که اون شهر کوچکه یا بزرگه، غرب یا شرق ایران، شمال یا جنوبه. بعدم نکته مهمی که چند شب نگفتم، من شاید همیشه میگم، این فقط بخش کوچکی از اون چیزی که اتفاق افتاده. امشب اینترنت در حدی بدتر بوده که مثلا یکی از منابع من که مرتب فیلم میفرسته، یک پیام متنی فرستاده، گفته حتی امکان عکس فرستادن ندارم.
یعنی اینطور نیست که اگر ما از حصارک، از بوکان، از آمل، از گلسار رشت گرفتیم تصویر گرفتیم به این معنا هست همه جا خوبه. ببین تا چشم کار میکنه جمعیت این همین یه شهری در اصفهانه فولاد شهر. بله عملاً یعنی اون مردم عملاً این چهلم رو به فرصتی نه برای عزاداری به شیوه سنتی، به فرصتی برای تعمیق مبارزه و گسترش اون انقلاب تبدیل کردن. و بعد نکته این هست امروز هم جماعت داشتیم، فردا هم چلم برخی هاست و پس این فردا هم باز این چلم ها میاد. جمهوری اسلامی با هر شلیکی که میکنه عملاً خودش رو به نقطه آخر نزدیکتر میکنه. کلیشه است ولی واقعا ایران آبستن حوادثه. کاملا. ممنونم از تو شاهد علوی همکارم اینجا در استودیو با ما. دانشجویان دانشگاه‌های مختلف ایران در روز پنجشنبه مثل روزهای قبل در محوطه داخلی و خیابان‌های اطراف دانشگاه‌ها همراه معترضان بودند. در کرج مردم حضور گسترده دانشگاهیان رو در کنار خودشون داشتند. دانشگاه حرفه‌ای الزهرای مشهد هم به دلیل اعتراضات چند روز گذشته دانشجویان به حضور نیروهای بسیجی روز پنجشنبه بدون اعلام قبلی تعطیل شد. خوابگاه دانشگاه کازرون 12 آبان 1401. آبان 1401 دانشگاه الزهرا تعطیل کردن و به دانشجو هیچ نوع اطلاع رسانی انجام نشده. همطور که دیدید به رغم افزایش حضور عوامل بسیج و حراست، حضور دانشجویان در صحن دانشگاه‌ها با شعارهای اعتراضی ادامه داره. مهدیه گلرو فعال سیاسی از مالمو سوئد با ماست. خانم گلرو، شکی ندارم که تصاویری که داره از تهران، کرج، اصفهان و شهرهای دیگر ایران مخابره میشه رو میبینید. واقعا انتظارش رو داشتید که اینقدر ناگهان جمعیت فکر میکنم میشه گفت 10,000 نفری به خیابان‌ها بیان؟ 50 روز بعد از قتل مهسا در شرایطی که بارها و بارها جمهوری اسلامی تجمعاتی مثل نهده که در پروندهش داشت رو تشکیل داده، چندین اعتراف تلویزیونی داشته و دادگاه‌ها رو شروع کرده که دادگاه‌هایی که نشون میده که چطور بی دادگاه اتفاق میفته در جمهوری اسلامی. بسیاری بازداشت شدن، کسانی که بازداشت شدن خبری ازشون نیست، ولی همچنان این اعتراضات ادامه داره و شاید یکی از رکوردهایی که شکسته شد در طی آقای علوی داشت در مورد همه آنچه که رکورد شکنی مردم ایران هست میگفت، ولی یکیشون که خیلی به نظر من در طی این 24 ساعت مهمه اینه که خامنه‌ای دیروز یک بار دیگه اعلام کرد که
تموم شده اعتراضات و اعتراضی وجود نداره و از در واقع اعتراضات که نه با همون تعابیری که خامنه‌ای همیشه ازش استفاده کرده از افعال گذشته استفاده کرد و گفت آنهایی که آمده بودن و تموم شده و دیگه هم که اعتراضی وجود نداره و باید باهاش برخورد بشه و صحبت‌های دیگه. یعنی در واقع تمام شده میدونست اعتراضات رو، در صورتی که دفعه قبل هم تو سخنرانیش تمام شده در نظر گرفته بود. اما می‌بینیم که کمتر از 12-13 ساعت بعد از اخطاری که مشخصاً خامنه‌ای داره میده، ما میدونیم که وقتی حرف میزنه، وقتی که حکم تیر داره در صحبت‌هاش میده، وقتی مشخصاً داره میگه که برخورد بکنن نیروهای امنیتی و همه رو ارجاع میده به اینکه یک بار دیگه برن و بیانیه 30 صفحه‌ای اطلاعات سپاه و وزارت اطلاعات رو بخونن که در اونجا بارها گفته شده که قرار مجازات سنگینی در انتظار مخالفین و معترضین باشه، باز هم مردم به خیابان میان. کاریه که خامنه‌ای بارها کرده بود از بعد از کوی دانشگاه 23 تیر 78 و هر بار این کارو کرده بود و این بار کمتر از چند ساعت مردم یک دهنی محکم به خامنه‌ای زدن که هر چقدر هم که تو بخوای تهدید بکنی مردم رو، دیگه این اثرگذار نمیتونه باشه. من فکر میکنم این واقعا یک کار شگفت‌انگیز بود که چند ساعت بعد از تهدیدهای مشخص شخص اول حکومت اینطور مردم امروز دوباره توی خیابون‌ها بودن. خانم گلرو، بسیاری از مقامات حکومتی در این حدوداً 6 هفته گذشته سعی کردند که شمار تظاهر کننده ها رو، دلایل اعتراضات رو خیلی کوچک جلوه بدن، ولی این تصاویری که الان داریم میبینیم دیگه چیزی نیستش که حتی نزدیکترین مقامات به حکومت هم بتونن نادیده بگیرن. اینطور نیست؟ بله، در واقع اگر که چشمی وجود داشته باشه نمیتونن نادیده بگیرن، اما انکار کردن کاری هستش که حکومت‌های دیکتاتوری همیشه انجام میدن. خامنه‌ای مثل همه دیکتاتوری‌های دیگه منکر معترضینش میشه تا لحظه‌ای که معترضین برسن به پشت بیت رهبری و دیگه راه فراری براش وجود نداشته باشه. این کاریه که خاصیت دیکتاتوراست که همیشه منکر این میشن که در واقع مخالفتی باهاشون در اون سرزمین‌هایی که اینها حاکمش هستن وجود داره. خامنه‌ای علاوه بر دیکتاتور بودن، شاخصه دیگه‌ای که داره اینه که ولی امر مسلمین جهان خودش رو میدونه و توی یه همچین شرایطی ولی امر مسلمین جهان میدونه که کشورش مدینه فاضله است. اگر کسی هم مخالف هستش حتما کفاره، حتما منافقه و حتما داره از کشورهای دیگه دستور میگیره. این دوتا کنار هم دیگه، دیکتاتور بودن و ولی امر مسلمین دونستنش، باعث میشه که تصویری اصلا از شرایطی که در ایران وجود داره نتونه داشته باشه، یعنی واقعیت رو در واقع نتونه بپذیره. ممنونم از شما. مهدیه گلرو، فعال سیاسی از مالمو سوئد. سازمان عفو بین‌الملل اعلام کرده بیش از 760,000 نفر از 218 کشور جهان با امضای دادخواستی از سازمان ملل خواستند به دنبال سازوکاری مستقل برای تحقیق درباره جنایات مقامات جمهوری اسلامی در جریان سرکوب اعتراضات باشه. هفته پیش هم 10 کارشناس سازمان ملل از شورای حقوق بشر این سازمان خواستند که در این زمینه دست به اقدام فوری بزنه، از جمله اینکه به فکر سازوکاری بین‌المللی برای تحقیق درباره اتفاقات اخیر باشه. عفو بین‌الملل و 42 سازمان حقوق بشری دیگه از این تقاضا حمایت کردند. رئیس بخش خاورمیانه سازمان عفو بین‌الملل گفته کوتاهی جامعه جهانی جمهوری اسلامی رو جسورتر کرده و در نتیجه تا حالا بیش از 200 نفر از جمله 30 کودک در پی سرکوب خشونت‌آمیز کشته شدند. رها بحرینی، حقوقدان و پژوهشگر عفو بین‌الملل در امور ایران از لندن با ماست. خانم بحرینی، میدونم که شما، سازمان شما و بسیاری سازمان‌های دیگر مثل سازمان شما در این 40 و خورده ای سال گذشته تلاش کردن که تصویر دقیق جمهوری اسلامی رو به جامعه جهانی نشان بدن. همیشه موانعی بوده، ولی الان به نظر میرسه که جامعه جهانی بیش از گذشته داره به صدای فعالانی مثل شما گوش میده. با سلام به شما و همه بینندگان عزیز. بله همینطوره، به دلیل شجاعت بی‌نظیر معترضان در ایران و اینکه علیرغم سرکوب مرگبار این اعتراضها این بار برای بیش از 7 هفته الان ادامه داشته، باعث شده که جهان دیگه نتونه بی‌تفاوت بمونه نسبت به صدای اعتراض مردم در ایران و بنابراین همراه با مستندسازی دقیقی که سازمان عفو بین‌الملل و سایر
فعالان حقوق بشر دارن به طرز خستگی ناپذیری انجام میدن تا یک تصویر دقیق از وقایع هولناکی که در ایران در جریانه رو به جامعه جهانی ارائه بدن، فشار زیادی روی دولت‌ها وجود داره که از بیانیه فراتر برن و یک سری اقدامات ملموس رو برای پاسخگو نگهدار کردن مقامات جمهوری اسلامی ایران بردارن. یکی از تلاش‌های ما این بوده که یک سازوکار تحقیقاتی مستقل توسط شورای حقوق بشر سازمان ملل تأسیس بشه. همونطور که اشاره کردیم بالای 760,000 نفر از سراسر جهان تومارهای عفو بین‌الملل در این رابطه رو امضا کردن و این روند جمع‌آوری امضا ادامه داره تا 5 نوامبر. همزمان امضاهای تا الان جمع‌آوری شده توسط نازنین بنیادی سفیر عفو بین‌الملل انگلیس در روز گذشته به مقامات دبیرکل سازمان ملل در نیویورک ارائه داده شد. به همین ترتیب دفاتر عفو بین‌الملل در کشورهای مختلف در حال ارائه امضاهای جمع شده همراه با مستندات تهیه شده به وزارت خارجه های کشورهاشون هستند و تمام تلاش ما اینه که دولت‌ها به صدای جامعه حقوق بشری و همینطور حالا صدای گزارشگران مستقل سازمان ملل گوش بدن که همگی داریم میگیم که در ایران خانواده‌های داغدار و معترضان کاملا بی‌پناه هستند. هیچ مجرای قضایی برای رسیدگی به درخواست اونها و جنایات صورت گرفته وجود نداره برای دادخواهی و بنابراین این وظیفه شورای حقوق بشره که از این درخواست حمایت بکنه. موج حمایت جهانی در این رابطه بسیار امیدوار کننده است. امضاهای جمع شده از بیش از 200 کشور و سرزمین و قلمروهای مختلف در سطح جهان از جمله آرژانتین، برزیل، بولیویا، مکزیک، مالزی، ترکیه، تایوان، ژاپن، کره جنوبی و خیلی کشورهای دیگه و این نشون میده که وجدان جهانی بیدار همراه با معترضان و ما به تلاشمون ادامه میدیم تا سیاستمداران و شورای حقوق بشر سازمان ملل هم به وظایف خودشون عمل بکنند. خانم بحرینی، میدونید که بخش قابل توجه از جامعه جهانی به دنبال این هستش که ایران رو از کرسی مقام زن سازمان ملل اخراج بکنه. شما چقدر فکر میکنید این عملی هست و چقدر امیدوارید که الان این فشارهای بین‌المللی به نتیجه برسه؟ بر اساس صحبت‌هایی که تعدادی از کشورها روز گذشته در جلسه غیر رسمی شورای امنیت مطرح کردن، به نظر میاد که اراده‌ای وجود داره برای اینکه به حضور کشوری مثل جمهوری اسلامی که به این شکل سازمان یافته و نهادینه شده حقوق زنان و دختران رو نقض میکنه اعتراض بشه و بنابراین در یک چنین جایگاهی قرار نگیره که به سخره گرفتن چنین نهادهای سازمان ملل. برای ما بسیار مهمه که علاوه بر چنین اقداماتی جامعه جهانی در راه جمع‌آوری شواهد جنایات صورت گرفته توسط نیروهای امنیتی اقدامات معناداری رو برداره، یعنی هم کارشناسانی رو اختصاص بده برای تحقیق در بالاترین سطوح سازمان ملل در مورد این جنایات، هم گزارش‌دهی رو متمرکز بکنه بر شناسایی عاملان و آمران و هم شواهد مرتبط با این جنایات رو به نحوی در سازمان ملل جمع‌آوری، ذخیره و حفظ بکنن که قابل ارائه باشه در آینده به دادگاه‌های ملی، منطقه‌ای و بین‌المللی و برای همینه که تأسیس چنین سازوکاری در شرایط بحرانی فعلی بسیار ضروریه و در واقع کمک میکنه که بار مستندسازی فقط به روی دوش جامعه مدنی و حقوق بشری غیر دولتی مستقل نباشه و در واقع ما از کمک سازمان ملل در این رابطه بهره مند باشیم. تأسیس چنین سازوکاری همینطور یک پیام روشنه به تمام نیروهای امنیتی که قرار نیست که ناشناس باقی بمونن، بدون مجازات باقی بمونن و در واقع ما داریم تلاش میکنیم که یک سازوکاری شکل بگیره که این شواهد حفظ بشه، بررسی بشه و مسیر دادخواهی برای آینده هموارتر بشه. این راه دشواری قانع کردن دولت‌ها که ایران به شرایط بحرانیش نیاز به چنین اقدامات جدی‌تر و قوی‌تری داره کار ساده‌ای نبوده، ولی همراه با شجاعت معترضان و پیگیری‌های خارج از کشور ما امیدواریم که بتونیم مسیر دادخواهی رو در آینده هموار بکنیم. ممنونم از شما. رها بحرینی، حقوقدان و پژوهشگر عفو بین‌الملل در امور ایران از لندن با ما.
پنجشنبه هم اعتراضات دانش آموزی در بعضی نقاط ایران ادامه داشت. با هم تصاویری ببینیم از تعدادی از این اعتراضات دانش آموزی. امروز 12 آبان وحیدی شهریار، بچه‌های دبیرستانی دمشون گرم تظاهرات کردن، شعار میدن به علیه دولت. دمتون گرم، شیر مادرتون حلالتون. دمتون گرم. همتون گرم. آفرین، انرژی گرفتیم. آفرین. مردم یاد بگیرید. اعتراضات دانش آموزی در حالی بود که در روزهای اخیر جمهوری اسلامی تلاش کرده فضای مدارس رو به شدت امنیتی بکنه. محسن سازگارا، عضو شورای مدیریت گذار، اینجا در استودیو به ما پیوسته. این تصاویری که امشب از ایران داره مخابره میشه از اون تصاویریه که هر رهبری در دنیا، هر دیکتاتوری که از تلویزیون خونش نگاه بکنه احتمالاً نگران میشه. به شدت هم نگران میشه. بله قطعا نگران میشه. والا چیزایی که من شنیدم این است که آقای خامنه‌ای خیلی حالش بده، یعنی البته مالا حالام نیست، بیماری افسردگی از جوونیش هم داشته و معمولا اینجوری میشه شبا خوابش نمیبره و به زور 1 کیلو قرص مثلا 400 میخوابوننش. بردنش هم پشت سد لطیان، تو پاسدارم نیست. ولی شنیدم هم خودش یه لپتاپ داره، یه چیز داره، تبلت داره، نگاه میکنه. امیدوارم ببینه این صحنه‌ای که شما پخش میکنین و جای دیگه. ولی به هر حال این برای هر دیکتاتوری ترسناکه و سرنوشت قذافی رو میاره جلوی چشمش. دیگه به جایی رسیده که راه بازگشتی نداره، نه؟ اگه عقل داشته باشه در واقع هنوز هم اگر به دست خودش استعفا بده بره. منظورم اعتراضات هست. اعتراضات، من هنوز تو فضای خامنه‌ای بودم. اعتراضات والا ببینید انقلاب ها همین جوری هن. تجربه، یعنی تاریخ انقلاب ها هم همین جوره. ناگهان امروز خب میبینید یک مرتبه وارد یه فضای جدید شد به لحاظ وسعت، جمعیت، گسترش، شعار. چه اتفاقی میفته واقعا؟ به خصوص که غیر متمرکز رهبری هم نداره. ما مثلا صبح میایم تو اتاق خبر آروم آروم تصویرها رو نگاه میکنیم، اینترنت هم به شدت کنده به سخته میاد. یه روزی نمیدونیم چه، یه روزی مثل امروز میبینیم جمعیت بی سابقه میان تو خیابون. ببینید دو تا نکته اساسی هست. یکی این که مردم، بچهای فعال میدان، من بهش میگم ژنرالای خیابون، تک تکشون هم میشناسم، بسیار بچهای باهوشی هستن. چندشون فارغ التحصیل مدرسه تیزهوشانن، بهترین دانشگاه فارغ التحصیل شدن. اینها تاکتیک پارتیزانی رو در مبارزات خیلی خوب یاد گرفتن و بذارید شاعرانه ترش بگم مثل موج دریا میمونن. وقتی اون طرف خیلی به اصطلاح سر دم میشینه با حمله میکنه، یه خود میرن عقب، میدون میدن، خسته که میشه اون وقت شدیدترین موجو برمیگردن. همین اتفاقی که تو این بعد از اینکه اون به قول بچه‌ها به جای فرمانده میگن درمانده سلامی اومد گفتش که آی بگیرم میبندم اینا و بلنگو بردن تو یه خود نشستن. ارگانیک هم هست، مثلا تظاهرات بیرون از کشور رو بالاخره پوستر داره، تبلیغات داره، جای مختلف آگهی میدن. تظاهرات حکومتی رو رسانه‌های حکومتی یکسره میگن. ولی این دومی چجوری میشه؟
این نکته دومی است که میخوام بگم. یه کتاب خیلی خوبی داره خانم مارگارت هلن با یه گروهی نوشته به نام Political Turbulence، تندباد سیاسی. بحث کرده راجع به اینکه شبکه‌های اجتماعی چیکار میکنن. این در واقع انقلاب قرن 21 این شبکه‌های اجتماعی که به سرعت هماهنگ میکنه همه رو. و من یه سند رو دیدم وزارت اطلاعات تحلیل کرده بود که روزانه ناچار اینا خب کنترل میکنن 10,000 خبر رو آنالیز کنن که خودش میگه تازه 1/5 1/6 اخباری است که تو مردم میچرخه و ما نصف نیرومون رو گذاشتیم اینا رو آنالیز کنن بازم به گرده پشت نمیرسه. من این بچه‌ها اگه میبینید بچه‌های قرن 21 و اهل به اصطلاح عهد شبکه‌های اجتماعی راحت با هم ارتباط میگیرن. بعد نقش تلویزیون ماهواره‌ای مثل ایران اینترنشنال هم شما دست کم نگیرید، میاد برمیگرده. همین امروز وقتی کرج میزان توجهی که به ما دارن، نمیخوام تبلیغ خودمون رو بکنم ولی میزان توجهی که دارن میکنن هر روز کانال‌های سپاه پاسداران، کانال‌های وابسته به خامنه‌ای، تلویزیون حکومتی یکسر وقتی از ما حرف میزنن نشون میده که گمان میکنن که تاثیرگذاره دیگه. و یه جایشون درد اومده که اینجور جیغ و داد میکنن. بله کاملا، یعنی حتی تا آستانه جنگ هم رفتن و جا زدن برگشتن. ببینید به هر حال این تاکتیک پارتیزانی، جنگ و گریز، عقب رفتن، جلو اومدن و قدرت شبکه‌های اجتماعی که حکومت هم برعکس سال 2019 نمیتونه اینترنت کلا ببنده، برای اینکه 8 میلیون آدم بهش وصلن، بیزنسش ناچار روزا از اول بعد اینترنت رو کلا قطع می‌کرد. شما گروه خونی جمهوری اسلامی خیلی سازگار نیست. خب آخر رفته لای دست و پای حکومت، روزا به هم دلیل فیلم و اینا بهتر میاد برای اینکه خودشون هم استفاده میکنن و بعدم بسیاری تجارت‌ها و کسب و کارها رفته با اینترنت. بنابراین هی ناچار شل و سفت کنه و از همین فضاها بچه‌ها استفاده میکنن به سرعت. بعد وقتی یه شبکه‌ای مثلا مثل تلگرام یه جوری هم هست که فیلترم نمیتونن بکنن توش، یه کاری کردن پروکسیایی که این است که به سرعت هارمونایز میشن. ضمن این که دست کم پاره از این ژنرالای خیابان با هم ارتباط هم دارن و همدیگر رو مطلع هم میکنن خارج از شبکه اجتماعی. نمیخوام خیلی جمله حماسی بگم ولی واقعا یک چیزی که جلب توجه میکنه میزان شجاعتی هم هستش که این بچه‌ها دارن نشون میدن. شوخی نیست. یعنی تظاهرات مثلا میگم در ونزوئلا هم اون هزینه ای رو نداره که شما در کرج و تهران میرید. در هیچ جای دنیا الان حکومتی به نظر من به خشونت، بیرحمی جمهوری اسلامی نیست و یکی از خشن‌ترین، پیچیده‌ترین و آماده‌ترین ماشین‌های سرکوب رو این جوونا جلوش ایستادن. و این اتفاقایی هم که ما میبینیم، ببینید از 40 و 7 اینا شروع میشه در عراق و خون پاک این بچه‌هایی است که گلایی که پرپر شدن و میجوشه میاد بالا. یک مرتبه میبینید اینطوری یه صبح پنجشنبه میبینید ترکید مملکت. این شجاعت، من قبلا هم خدمتتون عرض کردم، دنیا واقعا کلاهش رو به احترام برداشته. من سیاستمدار، سلبریتی، آدمی ندیدم راجع به انقلاب ایران حرف بزنه اولین جمله‌اش این نباشه که احترام بذاره به شجاعت دختران و پسران در ایران. ممنونم از شما. محسن سازگارا، عضو شورای مدیریت گذار اینجا در استودیوی ما در واشنگتن دی سی. ممنون. وزارت خارجه آمریکا گفته وزرای خارجه ایالات متحده و آلمان در مورد ایران گفتگو کردند. در این دیدار وزرای خارجه دو کشور درباره حمایت ایران از تجاوز روسیه به اوکراین و تلاش‌های مشترک برای پاسخگو کردن جمهوری اسلامی به آنچه سرکوب خشن اعتراضات مردم شجاع ایران خوندند گفتگو کردند. روزنامه واشنگتن پست با قیام خواندن نارامی‌های ایران گفته مقاومت زنان در برابر پوشیدن روسری برتری پیرمردهایی رو که حاکمیت دینسالار ایران رو اداره می‌کنند به چالش کشیده. نویسنده معتقد هر چقدر سرکوب خشن‌تر بشه، مقاومت معترضان برای ادامه اعتراضها هم بیشتر میشه. نویسنده مقاله نوشته که ساختار سرکوب قدرتمند رژیم ایران در هفته هفتم اعتراضات در برابر مقاومت معترضان در حال وارفتنه. همکارم آرش علایی از مقابل کنگره آمریکا با ماست با جزئیات بیشتر از آنچه که رسانه‌ها و دولت آمریکا دارن واکنش نشون میدن به آنچه که در ایران میگذره. اول به اون خبری که شما اشاره کردید در مورد اجازه وزرای خارجه گروه سران 7 که الان در اروپا برگزار میشه صحبت بکنیم. مطبوعات آمریکایی میگویند که فردا جمعه
در واقع قرار است که یکی از بخش‌ها و رؤوس عمده صحبت‌های وزرای خارجه گروه 7 مربوط به ایران باشه و بخش عمده‌ایش هم قرار اختصاص داده بشه به خیزش انقلابی مردم ایران. قرار است در مورد فروش‌های سلاح از ایران به روسیه هم صحبت بشه و همچنین در مورد پرونده‌ای که ماراتون اتمی ایران هست و سال‌هاست که ادامه داره. قرار است که وزرای خارجه گروه 7 با هم دیگه صحبت کنن. اما غیر از اون اینقدر تعداد تیترهایی که راجع به ایران، راجع به اعتراضات، راجع به سرکوب معترضین، راجع به اینکه مردم ایران چقدر شجاعت از خودشون نشون میدن و آینده ایران چه خواهد بود در این یکی دو روز زیاد هست که من مجبورم تقریبا از رو لیست بخونم. دیروز آقای دیوید ایگنیتیوس خبرنگار معروف واشنگتن پست یک مقاله تحلیلی مفصل نوشت در مورد اینکه خیلی خب اگر این اعتراضات که تا اینجا این هم مردم رفتن اعتراض کردن، زنان مردان از خودشون شجاعت نشان دادن، آیندهش چه خواهد شد؟ آیا یه بخشیش ایشون میپردازه به اینکه آیا این انقلاب که دارن میگوین در ایران واقعی است و ممکنه در واقع به ثمر بنشینه و حالا اگر هم انقلاب به وجود نیاد حکومت مجبور چه کارهایی انجام بده، چه امتیازاتی به مردم بده تا حاضرشن مردم آروم بشن. و یکی از صحبتایی که آقای دیوید ایگنیتیوس میکنه میگوید که بعد از این اعتراضات سرنوشت حجاب در ایران کاملا تغییر خواهد کرد، به خاطر که اگر حکومت بخواد دوباره ادامه بده به همچین روش سرکوب برای افرادی که حکومت میگه حجابشون درست نیست، باید منتظر باشه که دوباره اعتراضاتی شبیه این شکل بگیره. غیر از این امروز وال استریت ژورنال 3 تا مقاله نوشته در مورد ایران. یکیش بخشی از اون گزارشاش مربوط هست به تهدیداتی که دیروز میگفتن از طرف ایران عربستان سعودی احساس کرده. آژانس‌های اطلاعاتی عربستان سعودی گفته بودن که قرار است یک حمله قریب الوقوعی از سوی ایران یا نیروهای ایرانی حمله بشه به در واقع به خاک عربستان سعودی. امروز میگویند که این خطر رفع شده است. بخش دیگری هم راجع به تحریم هایی است که حالا شما راجبش هم بخشیش رو صحبت کردین. تحریم های جدیدی است که دولت بایدن داره اعمال میکنه. تحلیل هایی من دیدم در موردی که اسم بعضی از شرکت ها داره به میان میاد که مال کشورهایی هستند که متحد آمریکا هستند در لیست این تحریم های جدید، از جمله امارات متحده عربی. چند شرکت در لیست تحریمی امروز مال امارات بودن و اسم یک شرکت سوئیسی هم به چشم میخورد که میگفتن که نفت ایران رو قاطی کرده با نفت کشورهای دیگه. رویترز چند گزارش در مورد اعتراضات در ایران نوشته است و بخش دیگری از مطبوعات هم دارن میپردازن به فروش سلاح از طرف جمهوری اسلامی به روسیه و سعی میکنن اون رو تحلیل کنن و بگوین که آیا کشورهای گروه 7 که الان جلسه وزرای خارجهشون هست و کشورهای گروه 20 که 2 هفته دیگر خواهد بود در این مورد تصمیمی خواهند گرفت یا خیر. ممنونم از ساهرش علایی از مقابل کنگره آمریکا. همطور که آرش هم اشاره کرد، نشست 2 روزه گروه 7 پنجشنبه 12 آبان در شهر منستر آلمان شروع شده. همونطور که گفته شد در روز اولین نشست تهاجم نظامی روسیه به اوکراین و همینطور کمک‌های جامعه بین‌الملل به اوکراین از جمله ارسال تسلیحات و دیگر کمک‌ها مورد بحث قرار گرفت. مشارکت جمهوری اسلامی در جنگ روسیه با اوکراین و سرکوب اعتراضات هم از موضوعات روز دوم خواهد بود. وزرای خارجه عضو گروه 7 در این نشست درباره اقدامات اجرایی از جمله اخراج جمهوری اسلامی از کمیسیون مقام زن سازمان ملل و تجدید نظر در روابط با جمهوری اسلامی هم گفتگو می‌کنند. وزرای خارجه عضو گروه 7 درباره اقدامات اجرایی علیه جمهوری اسلامی صحبت خواهند کرد. مهران براتی کارشناس روابط بین‌الملل از آلمان به ما پیوسته. آقای براتی، به صورت سنتی کم و بیش آلمان معمولاً روابط حسنه‌تری با جمهوری اسلامی داشته بسیاری از کشورهای غربی، ولی آنچه که آرام آرام داره از آلمان شنیده میشه به نظر میاد که اونها هم دارن رویکردشون رو به کل تغییر میدن. بله همینطوره. در دستور جلسه فردای وزرای خارجه گروه 7 مسئله سطح روابط با جمهوری اسلامی در دستور کاره. به این معنا که خب الان دنیا همه فشار میارن که کشورهای غربی روابطشون رو، روابط دیپلماتیک رو با جمهوری اسلامی قطع کنن و یا حداقلی کنن در سطح کاردار. اینجا یه مشکل بزرگی برای همه این کشورهای هفتگانه وجود داره و اون اینکه آلمان الان اصرار داره که سپاه پاسداران در لیست نیروهای تروریست قرار بگیره.
اگر این مسئله انجام بگیره معنیش این هست که حکومت در ایران تروریسته، چون در کشور ما، در کشور که جمهوری اسلامی بر اون حکومت میکنه، حکومت یعنی سپاه پاسداران. وقتی سپاه رفت در لیست تروریستا یعنی حکومت تروریسته و با حکومت تروریست و هیچ کشوری نمیتونه در دنیای آزاد قبل روابط عادی داشته باشه. این الان مشکلی که روی اون موندن که این مسئله رو چگونه حل کنن. از یه طرف این فشار زیاده، دولت آلمان و فرانسه به خصوص هر دو اصرار دارن که به سپاه پرداخته بشه، در لیست ترور قرار بگیره. بعضی کشورهای محافظه‌کار اروپایی که جزء اتحادیه اروپا نیستن مثل سوئیس، اونها فکر میکنن که این کار نباید بشه، الان نباید بشه، ولی دیگر کشورها مصمم هستن. بنابراین فردا این تصمیم مهم باید گرفته بشه، چون وقت تاثیرگذار هم میشه روی رابطه‌ای که کشورهای غربی در رابطه با اوکراین و جنگ روسیه در اونجا و تصمیماتی که در این مورد در رابطه با تحریم‌های گسترده‌تر در مورد جمهوری اسلامی باید تصمیم بگیرن. ولی این مسئله است که هیچ کدام از این کشورها دیگه نمیتونه از کنارش رد شن. از کنار سپاه و تأثیری که سرکوب ملت ایران داره با آنچه که در منطقه انجام میده، هیچ کشوری دیگه نمیتونه این مسئله رو راکت بگذاره. آقای براتی، روابط ایران با آلمان و کلا کشورهای اروپایی آنقدر که روابط تجاری گسترده نیست، بیشتر حول و حوش انرژی هست. با فرانسوی‌ها حالا یه مقدار در مورد صنعت خودروسازی و صنایع دیگر. چقدر فکر میکنید که این احتمال وجود داره که این فشارهای بین‌المللی باعث بشه که مثل آن کاری که قبلا در دوران خاتمی کردن سفراشون رو از تهران فرا بخونن؟ بله اینطوره. این بیشترین رابطه رو در کشورهای اروپایی آلمان داره. شاید میتونیم به یه چیزی بین 40 تا 50% دادستدی که با جمهوری اسلامی شده در میان کشورهای اروپایی از طرف آلمان بوده و این مقدارش خیلی زیاد نیست. 1,200,000 دلار بوده. این عددی نیست که الان آلمان بخواد روی اون دیگه سرمایه گذاری کنه و رفتن جمهوری اسلامی به سوی روسیه و چین و تغییر مسیر روابط تجاریش خود به خود الان کمک میکنه به کشورهای اروپایی که روی به اصطلاح مسئله تجارت، داد و ستد و سرمایه گذاری و غیره الان تحملی نداشته باشن، میتونن حساستر باشن برای مسئله حقوق بشر، به ویژه این که بر صورت الان به ویژه حتی نماینده آلمان در شورای امنیت سازمان ملل به ایشون هم مراجعه شده که در چارچوبی که همون دیروز خانم بنیادی در سازمان ملل صحبت کردن، الان آلمان مهماندار یه همچین هیئتی بشه در سازمان ملل. این مسائل قبلا مطرح نبود، الان ممکنه و من فکر میکنم که ما میتونیم الان که نیست آلمان تو شورای امنیت هست؟ نه خیر، ولی خب اینا عضو اعضای سازمان ملل میتونن مهمان دعوت کنن و وقتی دعوت کردن میتونن اعضای شورای امنیت و دیگر اعضای عضو سازمان ملل رو هم دعوت بکنن به عنوان شنونده و مهمان. این امکان برای اونها هم وجود داره، این مسئله نیست. بر صورت من این رو فقط به این نشان میگم که الان حساسیت ها به قدری زیاد شده که میشه همچین چیزی از دولت آلمان، از نماینده دولت آلمان در سازمان ملل خواست. این مسئله 2 سال پیش 3 سال پیش اصلا ممکن نبود. من خودم مراجعه کردم 2 سال پیش، با اون زمان که هنوز آلمان در شورای امنیت عضو بود مراجعه کردم و اون زمان ممکن نشد، ولی فکر می‌کنم اگر الان در شورای امنیت بودن حتما ممکن میشد. این وضع جدیدی است، به خصوص فرانسوی‌ها. همین در هفته آینده، روز جمعه آینده در پارلمان فرانسه عده‌ای از نمایندگان پارلمان فرانسه دیداری دارن با نمایندگان که از شورای مدیریت گذار و دیگر جریانات سیاسی هستند و فکر میکنم این هم مسئله تازه‌ای است که قبلا نبوده. ممنونم از شما. مهران براتی، کارشناس روابط بین الملل از آلمان. وزارت خزانه‌داری آمریکا اعضای یک شبکه بین‌المللی شامل 6 نفر، 17 نهاد و 11 نفتکش رو که برای نیروی قدس سپاه پاسداران و حزب الله لبنان نفت قاچاق می‌کرده تحریم کرده. وزارت خزانه‌داری آمریکا گفته این شبکه با دست داشتن در فروش مخفیانه نفت ایران برای نیروی قدس، شاخه برون مرزی سپاه پاسداران و همینطور گروه حزب الله لبنان
درآمدزایی کرده. برایان نلسون معاون وزیر خزانه‌داری گفته کلیه اموال این افراد و شرکت‌ها در آمریکا مسدود و علاوه بر این معامله با اونها محدود میشه. معاون خزانه‌داری آمریکا گفته تا زمانی که ایران از بازگشت متقابل به اجرای کامل برجام خودداری کنه، ایالات متحده به اعمال تحریم‌هاش علیه فروش محصولات نفتی و پتروشیمی ایران ادامه میده. بهزاد احمدی‌نیا خبرنگار حوزه نفت و انرژی از نیکوزیای قبرس با ماست. آقای احمدی‌نیا، تعارف رو بذاریم کنار. یک معامله تجاری ایران با جامعه جهانی هستش که برای هم ایران و هم دنیا مهمه و اون انرژی هست. در شرایط فعلی و بحران انرژی که همین الان اروپا هم داره باش دست و پنجه نرم میکنه به خاطر جنگ اوکراین، چقدر محتمل میبینید که برای فشار بیشتر بر جمهوری اسلامی به طور کامل واردات نفت و میانات گازی و دیگر موارد پتروشیمی را از ایران به طور کامل متوقف کنه؟ سلام، شب شما بخیر. بدون تعارف اگر عرض کنم، بیش از 2 ساله که الان ایران دیگه توی هیچ کدوم از معادلات انرژی دنیا اثرگذار نیست و محاسبه هم نمیشه. شاید میتونستیم 1 سال پیش بگیم که غرب به این فکر میکنه که اگر ایران برگرده یک مقداری دستش جلوی عربستان بازتره، یک مقداری دست روسیه کمتر باز خواهد بود در بازار انرژی، ولی امروز اصلا دیگه این معادلات حاکم نیستش. هفته پیش ما شاهد این بودیم که قیمت گاز در هاب اروپا منفی شد. اصلا کسی فکرش را هم نمی‌کرد که قبل از زمستان 2023 بخواد قیمت گاز به منفی برسه. قیمت گازی که تمام رکوردهای تاریخش رو شکسته بودش. قیمت نفتی که اصلا تحت هیچ شرایطی زیر $100 نمی اومد بیاد تا نزدیک زیر $80 هم پایین بره و حالا البته دوباره یه مقداری قیمت برگشته بالا که کاملا طبیعیه. ولی آقای احمدی‌نیا، میدونید که بعضی نهادها مثل سازمان یوانی یا اتحاد علیه ایران هسته، اینها مدعی هستند که چیزی بالای 1 میلیون بشکه نفت ایران در ماه، به خصوص در ماه‌های اخیر صادر کرده، حالا به کشورهای معمولا نزدیکتر به خودش مثل چین و سوریه. نه، ببینید ما یه بحثی داریم که صادرات، یعنی به معنای این که نفت رفته جایی و پولی یا کالایی یا خدماتی به ایران برگشته. یه بحثی داریم بارگیری نفت از خارک و از پایانه‌های دیگه در ایران در مجموع روزانه هیچ وقت کمتر از 0.5 میلیون بشکه نشد. بخش عمده‌ای از این نفت در ذخیره‌سازی‌هایی که توی چین ایران خریداری کرده و تو جاهای دیگه یا اصلا روی نفتکش‌ها شناوره. یعنی ما برآوردهای ارقامی رو بین 100 تا 120 میلیون بشکه مجموع نفت و میانات گازی داره نشون میده که روی شناورها، روی دریا شناوره. خب این نفت میره بارگیری میشه. اون آماری که اونها دارن آماریه که از بارگیری میادش. اولا که روزی 1 میلیون بشکه اصلا مجموع مصرف سوریه و لبنان و عرض کنم به خدمت شما که یمن و اینجور کشورهای کوچکی که تو منطقه هستن مجموع مصرفشون در روز 1 میلیون بشکه نیستش که ایران بخواد 1 میلیون بشکه به اینا نفت بفرسته. بعدم اون نفت و محصولاتی که به اینها میفرسته ما به ازایی نداره. بله، یعنی کل ماه عرض کردم، یعنی یوانی میگه که کل ماه اکتبر 1,974,955 بشکه اونطوری که اونها میگن ایران صادر کرده. بله، بخش زیادی از این نفتی که توی ماه اکتبر و سپتامبر از ایران خارج شده نفت ایران نیستش، نفت روسیه است. ایران در حال حاضر شروع کرده نفت روس‌ها رو داره براشون به اسم سوآپ داره براشون قاچاق میکنه. و اتفاقا این قرارداد سوآپ رو هم چند روز پیش اعلام کردن که ما رسمیش کردیم و دیگه داریم انجام میدیم، ولی عملا ایران تبدیل شده به قاچاقچی نفت روسیه و درآمدی از نفت دیگه نداره. سپاسگزارم. بهزاد احمدی‌نیا خبرنگار حوزه نفت و انرژی از نیکوزیای قبرس و ممنونم از شما که در این 24 ماه رو همراهی کردید. دوباره دقایق دیگر در یک ویژه برنامه 24 دیگر به خاطر تحولات ایران با شما خواهم بود.